حکایت دیگه ای که بسیار سبق آموز است، عبرت آموز است درباره بخیل و درباره یک فقیر. یک فقیر در خانه یک بخیل که است دروازه دستک میده میزنه که ما بخیل را مگه بخیل بسیار پیسه دار مگه ما شنیدم امروز تو فقیرا را قدرت و توان خو میخوای کمک کنی و خب او بخیل دیگه. همگان ما نظر کردم که امروز ما فقیرایی را نان میدم که کور باشه. این فقیر بیچاره دلش خراب میشه مگه واقعا ما در غلط جایم دوم. ما درسته که چیم دارم لیکن چشم دل ما که است کور بود که ما امروز آمدم در خانه یک بخیل دستای خودی راست کردم. لذا در منیز یک داستان در منیز یک حکایت دو چیز است که یک دفعه انسان توجه کنه به طرف پروردگار عالم و خواسته های خدا بخواهد، دستای خود دراز نکنه طرف افراد، ذلیل و خود نکنه در نزد افراد. ها دیگه ای که انسان وقتی که کمک مونه بس نه ای که با ما میخوایم یک طبقه خاصی را کمک کنم. در وقتی در من جامعه است و در سوسایتی است که درو میگنی که افرادهای فقیر است، افرادهای نادان است، خود تو باید تمامی را باید بدی، نه ای که خود بازی بدی که ما درو امروز نظر کدو مانند ازی بخیل که ما میخوایم فقیرایی را نظر بدیم که اونای کور است. لذا از من در ماه مبارک رمضان این حکایت هایی که در خدمت شما عرض مونم، این حکایت هایی که در خدمت شما مگم، اینها رو باید طرفش توجه کنیم، طرفش واقعا توجه کنیم. ما شاید دمینجی گفته باشم یا گوجای دیگه گفته باشم، شما توقین وقتی ما تحقیق کردم درباره آقاخانی ها، درباره خود یمی یهودیا، اگر در سوسایتیش یک فرد اگر غریب پیدا شد، اگر یک فردی یک خانواده یک فامیلی که نادار پیدا شد، تمام شکست بسیج میشه، تمام شی جمع میشه تا او فرد را بوره خدمت چی کنه، تا او فرد را بوره غربت بور کنه. لیکن در منی معاشره زمو شما توقین که متاسفانه مو من حیث القوم، من حیث یک اجتماع، مو یک اجتماعی سوچ نداریم، مو یک اجتماعی کس سوچ نداریم. از او بعد حتی مذهبی های خود مگم که وقتی که در سلسله دین خدمت دین نیاز به کمک شونه، خدمت سلسله افرادهای غریب یک کمک شونه، هزارها بهانه ها کسته میره، لیکن در سالگیره ها بگر، در پارتی ها بگر، در نان ها بگر میگنی که چقدر کسته انسان ها را میگنی پیسه کسته خرج مونه، در حالی که همی پیسه زنی من همی پیسه که مو بعض اوقات در غرور مبتلا میشه، کد پیسه خو، کد ثروت خو، کد مال خو، کد دولت خو، این انسان را دیگه جای نمیرسندن. خوشمو بارهای شنیدین یک ذکر است، این ذکر تنفع المؤمنون، باید تذکر یک دیگه خود بوری، گبای تکراری بعض اوقات گفته بوری تا د دل مو د قلب مو باید مطالب کسته بشنه. دمزی سلسله یک داستانی در خدمت چمو بگم، یک ثروتمند یک پیسه دار جوان کنار قبر بابی خود قبرستان مایا میشنه که فاتحه بخونه. دمزو لحظه یک دنه فقیر زاده هم هسته که او هم کنار قبر بابی خوششته درو فاتحه میخوانه. این ثروتمند و پیسه دار دولتمند که بابیش بسیار دولتمند بوده، از لحاظ امزی تکبرانند از متکبرانند از این فقیر زاده مگه که تو قبر بابی ازمه سنگ مرمر است، چقدر ما روی شرکت سنگ جور کردم، تخته شرم که است ما سنگ جور کردم. ای گفتم مورا درباره قبر بابی خو فقیر بسیار خوب عبرت والا جمله مگه هم لطیفه است، هم یک عبرت است برای زی فقیر و برای امیر بچه، برای از شماها هم درس است. مگه وقتی که قیامت شد بابی است تا عزیزی سنگ مرمر که داره مگه گرنگ مگه تابورشنه بابی از مگه که است در بهشت رسیده، یعنی چون یک خاکی معمولیه امی که برای حساب کتاب برکت بابی ازمه چون که غریب است مور میرسه در بهشت میرسه، بابی است تا ازت باید سنگهار یک کنار بیله، باید سنگ مرمر کنار بیله تا تب جا که بوره او حساب کتاب کنه زو بعد بوره بیرسنده ندم امزو مقصد خو بیرسه. او شیر پوسخان زد، ای دیگر رنگ شیر پوسخان زد. خب بعضی افرادها رو منی معاشی خو میگن زنی من، خب منی از این حکایت یک درسیه که ما نباید تکبر کنم به دولت خو، ما نباید تکبر کنم به مال و سامان خو، وسایل خو، پیسه خو، دیگه ای که چر دروخ دیگرها باید بکشم. بعض اوقات مو شما سوسایتیزمو اینمی شده عزیزانی من، همی شده که
اول ما متکبرانه انداز که پیدا مونم، اول ما خود یک غرور منی ما پیدا میشه نسبت از خاطر پیسه، از خاطر دولت، از خاطر علم. دیگه ای که از بعد بس باید در روخ دیگه بکشم، از بعد دیر توجه نکنم که می پیسه وبال جان مجور میشه، وبال جان مجور میشه. من باید طرفی از این چیز توجه کنم. مو رفتنی استیم زنی من، چی مال دولت د دست مو باید، چی مال دولت د دست مو نباشه. انا لله و انا الیه راجعون که پیشنه دفعه در خدمت شما گفتم یکی از تفسیرهای بلندی عرفانی شمیه که مو طرف خدا آمده و طرف خدا موری، بعضی طرف صفات رحمانیت پروردگار عالم موره، بعضی طرف صفات جلالیت پروردگار عالم موره. بهلول یک روز در برای سړک کېسته کدی چوب درو زمین را ناپ مکد. دمزی دوران خلیفه هارون رشید درو کېسته مورفت، خلیفه هارون رشید درو مورفت، دید که بهلول درو کچوب خود درو خط میکشه برای زمین. اما داشی پرسان کدی بهلول درو چی کار مونی؟ گفت ما درو دو دنه قبر درو زمین را درو ناپ مونم، یک دنه بریز تو درو ناپ مونم، یک دنه بریز خود خو ناپ مونم. هر چی کوشش مونم که و سعی مونم که از تو زمین تو شاید کلانتر باشه، از ما زمین ما ریزتر باشه. میگم هر چی کوشش مونم زمینی از موستو به عنوان یک قبر یک گسته چند گز است. تو کی قدر مال و ثروت داری، تو کی بادشاه هستی، تو رم همو زمین را میلاو میشه، مرم که است همو زمین را میلاو میشه. واقعا نمیتره است زنی من، واقعا نمیتره که موشمو او زمینی که موشمو رده منی قبر میلاو میشه، او حالتی که موشمو رده منی قبر که است نصیب از مو میشه، او کدی یک ثروتمند، کدی یک لکپتی، کدی یک میلیاردر، کدی یک بادشاه برابر است. امو زمین را مرا میلاو میشه، امو زمین را که است او را میلاو میشه. بعض اوقات لا امکان داره که زمین را میلاو نشه. خاصا در پاکستان که آدم هیچ خبر نیه که در بازار مور یک دماکه شد، اصلا نزدیکی بم اگر باشی تو اکسیژن میشی ختم میشی، دمنی هوا از بین موری. لذا انسان چرا بعض اوقات بیش نمانند از جوان در کنار قبر برای سنگ مرمری بابی خو کسته تفاخر کنه، فخر کسته کنه؟ چرا ما مال دولت خور کسته فخر کنم؟ بعض اوقات همزو خاطر بزرگا ایرمگا عرفا ایرمگا ساعتی که اینجی کچی موری مونگا در بسیاری جاها سکوت بسیار بهترین است. انسان باید ساکت باید